بریم یه غذای متفاوت و آسون برای سگمون درست کنیم که کلی خوشحالش کنیم. قبل که بریم ویدیو رو ببینیم لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره. marli الان حاضر میشم. یه ذره مرغ، نزاش برسه ماست. خب بچه ها، همونطور که میبینید مارلی که عاشقش شد. شما هم حتما برای فرشته‌هاتون درست کنید. بعد هم میتونید سیب زمینیشو بپزید، اینجوری خیلی راحت تره براتون. هم میتونید توی مایت‌های بدون روغن البته سرخ کنید. هم میتونید بهش مثلا هویج رنده شده یا کدوی رنده شده هم اضافه کنید. آردجو هم برای اینکه سفت‌تر بشه میتونید اضافه کنید. دیگه من بدم مارلی خودشو کشت.